سلام به بچه های مهربون و کنجکاو و پرتلاش. بچه های عزیزم خوب هستین؟ آماده این که با هم به یه داستان دیگه گوش کنیم؟ اسم این داستان هست Ted, Bo and This the First Adventure. این کتاب رو جیسون چپمن نوشته و من میخوام داستان رو به فارسی براتون تعریف بکنم. اولین ماجراجویی تد، بو و دیز. یه صبح گرم و آفتابی بود. تد، بو و دیز رفتن به ساحل. تد همینجوری که آواز میخوند و قایق بادی رو باد میکرد میخوند امروز یه روز قشنگه و دیز ادامه میداد که بریم به اقیانوس و همینجوری زیراندازاشون رو تکون میداد و حوله های ساحلشون رو مینداخت اونجا که بد بشینن. نگاه کنی وقتی که قایق بادشون رو باد کردن سوار اون شدن و راهی اقیانوس شدن. چقدر قشنگه بچه ها. بیاین ما هم تصور کنیم که توی این قایق بادی همراه اونا هستیم و داریم به آسمون آبی قشنگ نگاه میکنیم. همینجوری داشتن به آسمون نگاه میکردن که ناگهان دیز فریاد کشید اونجا رو نگاه کنین، اون یه کوه یخیه. اون طرفتر روی یه کوه یخی یه خانواده خرس قطبی همراه یه فوک کوچولو همینجوری خوابیده بودن، انگار که یه تخت نرم و خنک دارن. اونا یکی یکی چشاشونو باز کردن و بیدار شدن. اول کوچیکترینشون، بعد و در آخر فوک کوچولو. همه بیدار شدن و کله هاشونو بالا گرفتن ببینن چه خبر شده. تد، بو و دیز آروم آروم به سمت اونا پارو زدن. همینجوری که بو خم میشد که گلی که همراه خودش آورده بود به کوچکترین خرس قطبی روی تیکه یخ بده میتونه سرمای اون تیکه یخ رو حس کنه روی صورتش. خرس کوچولو خم شد تا گل رو بگیره. اون تا حالا گل ندیده بود اما میدونست که چیز قشنگیه. بچه ها میدونین چرا تا حالا گل ندیده بود؟ بله درسته، به خاطر اینکه خرسای قطبی جایی که زندگی میکنن خیلی سرده. توی قطب هوا خیلی سرده و گلا نمیتونن دووم بیارن، گله که انقدر ظریف هستن. زیر خورشید گرم خرسا برای هم داستان میگفتن و خرسای قطبی از دنیای یخیشون تعریف کردن براشون، با دوستای جدیدشون بازی کردن و با یخا قلعه های یخی درست کردن. تا اینکه یهویی یه صدای ترک خوردن آرومی شنیده شد و تیکه یخی که زیر پای دیز بود سر خورد و دور شد. همون موقع همه فریاد زدن بپر دیز و دیز دقیقاً به موقع تونست بپره و خودشو به اون سمت تیکه یخ برسونه و نجات بده. حالا جزیره یخیشون داشت هی آب میشد و کوچیکتر میشد. بابا خرسه گفت که ما میتونیم سوار اون قایق بادی بشیم و به سمت خونمون پارو بزنیم. اما
فکر نکنم. قایق باده خیلی کوچیک بود، اونا همه روش جا نمی شدن. امتحانم کردن ولی وقتی جا نشدن همگی برگشتن و نشستن روی تیکه یخی که هی داشت کوچیک و کوچیکتر می شد و شروع کردن به فکر کردن. همونطور که اونا فکر می کردن تیکه یخ هم کوچیکتر می شد و کوچیکتر می شد تا اینکه تد پرید داخل قایقش و داد زد همینجا صبر بکنی، یه فکری به ذهنم رسید. بچه به نظرتون چه فکری به ذهنش رسیده؟ بذاریم ببینم. وقتی داشتن فکر میکردن تد چی دید؟ اون دور دورا میبینین شما؟ این چیزایی دارن نزدیک میشن. بله. او به تد گفت مراقب باش تد. و دوستای دیگه همدیگه رو همینجوری بغل کردن و روی اون تیکه یخ کوچولو منتظر شدن و دور شدن تد رو در دریا تماشا کردن تا اینکه بابا خرس داد زد تد داره برمیگرده. دیز گفت خیلی هم سریع داره برمیگرده. تد همراه یه خانواده از نهنگ ها بود. بله خودشونن. بزرگترین نهنگ داد زد بپریم بالا. پس خانواده نهنگا اومدن کمک کردن. خانواده نهنگا کمک کردن که خانواده خرس قطبی و فوک کوچولو رو برگردونن به خونشون. حالا تد، بو و دیز برای اونا دست تکون میدادند و باهاشون خداحافظی میکردن. به زودی اون کوه یخی هم کوچیک و کوچیکتر شد. انقدر کوچیک شد که اندازه یه سنگ روی ساحل شده بود. بو اونو برداشت و نگه داشت توی دستاش تا اینکه کاملا آب شد و دیگه چیزی ازش باقی نموند. همون موقع بود که تد با ناراحتی گفت که یه غمگین بود. گفت که بیایم بریم خونه. دیز به دریا نگاه کرد و یه لبخند زد و فریاد زد اونجا رو نگاه کنین، یه آیسبرگ دیگه، یه کوه یخی دیگه. و پنگوانای روی کوه یخی براشون دست تکون دادن. خورشیدم داشت کم کم غروب میکرد. درسته فکر کنم دیگه وقتش بود که برگردن خونشون. بچه قشنگم، امیدوارم از داستان خوشتون اومده باشه. مراقب خودتون باشین تا یه داستان دیگه. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.